من توی وبسایت خودم یعنی وبسایت دیجیمیج در مورد این توضیح دادم که یک وقتایی یک اشتباهایی میتونه عکسای منظره رو به شدت خراب بکنه. یکی از بزرگترین اشتباهاتی که در مورد عکسای منظره ممکنه پیش بیادش این هستش که کادر عکس صاف نباشه. خیلی وقتا وقتی که داریم عکاسی میکنیم ممکن هستش که در داخل منظریاب دوربین نتونیم خیلی دقیق کادر رو تشخیص بدیم. به همین علت بهتر هستش که وقتی که عکس‌ها رو میاریم در داخل فتوشاپ اونها رو دوباره بررسی بکنیم که آیا کادرش صاف هستش و اگر که کادرش صاف نیستش مقدار اضافی رو برش بزنیم. اجازه بدین این عکس رو در داخل فتوشاپ باز بکنم. ببینید این عکس رو وقتی که این شکلی داریم نگاه میکنیم کادرش خیلی هم کج به نظر نمیادش، اما خب کادر این عکس کجه. یک کاری که ما میتونیم انجام بدیم این هستش که وقتی داریم عکس رو برشش میزنیم از همون ابزار برش استفاده بکنیم برای اینکه کادر رو صافش بکنیم و بفهمیم که آیا کادر صاف هست یا نه. وقتی که ابزار برش رو برمیداریم در داخل خود ابزار برش، در داخل نوار تنظیماتش که در اینجا هست، من میتونم ابزاری رو ببینم به نام ابزار استرایتن یا ابزار صاف کردن. آیکون شبیه همون آیکون تراز هستش که در داخل معماری هم استفاده میشه. اجازه بدیم من برای اینکه اینجا هیچ نسبتی رو نداشته باشم ابزارم رو ریست بکنم. بسیار خوب، الان من میام و این ابزار رو برمیدارم، ابزار استرایتن رو روش کلیک میکنم تا انتخاب بشه. میبینید که یک علامتی شبیه علامت همون تراس هم در اینجا ظاهر میشه، یعنی موس من تبدیل به همین میشه. یک به اضافه داره، نه که به اضافه رو میذارم روی این خط، کلیک میکنم و میکشم همینطوری روی لبه این خط میکشم و میارم در این طرف رها میکنم. ببینید چه اتفاقی افتاد. بلا فاصله خود فتوشاپ تصویر من رو یک کمی چرخوندش به اندازه‌ای که این عکس کاملا روی خط صاف قرار بگیره و الان گوشه های تصویر رو به اندازه‌ای که نیاز هستش تا کادر رو برش بزنه خودش به سمت داخل آورد و در داخل این کادر قرار دادش. الان لازم نیستش هیچ کدوم از کناره های این کادر رو بزرگتر یا کوچکتر بکنین، چون هر قسمتی رو بزرگتر یا کوچکتر بکنین به این صورت میتونیم ببینیم که یک قسمتی از زمینه پشت هم به اون اضافه میشه. بنابراین اصلا لازم نیستش که شما جایی رو بزرگتر یا کوچکتر بکنین. به این شکل خود فتوشاپ بهترین کادر رو برای ما انتخاب کرده. الان فقط کافی هستش که این علامت چک مارک رو بزنم یا دکمه اینتر رو کلیک بکنم تا بلافاصله عکس صاف بشه. اگر دکمه کنترل زد رو یک بار بزنیم میبینیم که عکس کجه و الان دوباره برمیگرده و برش میخوره و صاف میشه. این یک روشی هستش برای صاف کردن عکس‌ها. اما روش دیگه‌ای که وجود داره اینه که وقتی ابزار کراپ رو برمی‌دارین، یعنی همون ابزار برش رو برمی‌دارین، مثلا فرض بکنید که من این رو یک قابی واسش می‌بندم، مثلا می‌خوام این قاب رو ببرم. ببینید به جای اینکه این دکمه رو کلیک بکنید میتونید دکمه کنترل رو روی کیبوردتون فشار بدین تا به طور موقت این ابزار استرایتن فعال بشه. به این صورت این هم یک میانبری هستش که بد نیستش، گاهی اوقات میتونید ازش استفاده بکنید. اما یک روش دیگه، من دکمه اسکیپ رو زدم که از حالت برش بیام بیرون. یک روش دیگه هم که میتونید استفاده بکنید این هستش که وقتی ابزار برش رو برمی‌دارین، یعنی روی ابزار برش که کلیک میکنید و این کناره های کادر برای برش زدن ظاهر میشه، از اینجا این رو روی حالت گرید قرار بدین و روی تصویر یک بار کلیک میکنید میبینید که این حالت شطرنجی ظاهر شدش. توی درس‌های قبلی گفتم که یکی از حالتهای نمایشی که برای برش زدن ما میتونیم ازش استفاده بکنیم این حالت شطرنجیه. اما این دقیقاً کجا استفاده میشه؟ همین جایی که الان هستیم. همینجا من میتونم ببینم که اگر این خط صاف، یعنی این خط شطرنجی صاف هستش، این سطح افق یا سطح همین دریاچه که دارم ازش عکاسی میکنم، میبینیم که الان اینجا کجه. ببینید این عکس کج عکاسی شده. خب یک روش هم این هستش که وقتی که این حالت شطرنجی ظاهر میشه من دکمه موس رو، یعنی همون نوک موس رو بیارم بیرون. میبینید وقتی که بیرون میارمش تبدیل به دو تا فلش مخالف هم میشه، دو تا فلشی که در جهت مخالف هم قرار داره. معنیش اینه که اگر الان من کلیک بکنم میتونم تصویر رو به سمت بالا یا پایین بچرخونم. یعنی اینکه من اینجا میتونم کلیک بکنم به این شکل و این رو بچرخونم. بسیار خوب، میبینیم که الان تصویر صاف شدش. الان تصویر صاف شد و خوشبختانه خود فتوشاپ اینقدر متوجه میشه که کناره های تصویر رو
در داخل کادر نیاره. یعنی الان کادری که من دارم اگر این چک مارک رو کلیک بکنم و دکمه اینتر رو بزنم باز هم کادر صاف میشه و کناره تصویرم خود به خود حذف میشه. البته خب بستگی داره که دلیتد رو هم زده باشین، یعنی کنارهای کادر رو به طور کامل پاک میکنه. دکمه اینتر رو میزنم، میبینی که الان تصویر صاف شدش. بنابراین برای صاف کردن تصویر ما میتونیم از ابزار برش استفاده بکنیم.